در مؤسسه تعلیمی دولتی کالج طبی شهر باختر با تشبث شعبه دین تنظیم عنعنه و جشن و مراسم‌ها در ولایت ختلان سمینار آموزشی در موضوع وکالت‌ها و تغییرات‌های قانونگذاری دایر بر رفت اجرای قانون جمهوری تاجیکستان درباره آزادی وجدان و اتحادیه‌های دینی در سمت پیشگیری حالت‌های غیرقانونی به راه ماندن و گرفتن تعلیمات دینی دایر گردید. در سمینار مذکور مدیران بخش‌های دین تنظیم عنعنه و جشن و مراسم، سرخطیبان مسجدهای جامع مرکزی، امام خطیبان مسجدهای جامع شهر و ناحیه‌ها اشتراک داشتند. مقصد از برگزاری سمینار پیشگیری حقوق ویرانکنی‌ها در سمت غیرقانونی به راه ماندن و گرفتن تعلیمات دینی و درست به راه ماندن تعلیمات دینی میباشد. طور ذکر گردید در دوره سالهای 2020-2021 و 3 ماه اول سال جاری در قلمرو جمهوری 825 حالت، ولایت ختلان 252 حالت، ولایت سوخت 374 حالت، شهر دوشنبه 39 حالت، ناحیه‌های تابع مرکزی 160 حالتی با تدریس غیرقانونی دینی جلب نمودن 1514 نفر شهروندان معین کرده شده است. تاکید کرده شد که نفرانی به تعلیمات غیر رسمی مشغول بوده طبق قانون‌های عمل کننده کشور به جوابگری جنایتی کشیده شده جزا پیش بینی کرده می شود. از شهروندان دعوت به عمل آورده شد که برای پیشگیری چنین جنایت‌ها بی‌طرفی ظاهر نکرده در حالتی به چنین حادثه ها روبرو شدن به مقامات دخلدار مراجعت نمایند.